سلام دوستان، سحر هستم، به کانالم خوش اومدید. امروز میخوام این نون رژیمی فوق‌العاده سالم و سریع رو درست کنم که بدون دردسر آماده میشه و طعمش غافلگیرتون میکنه. بریم با هم آمادش کنیم. برای درست کردن این نون قبل از هر چیز 160 گرم جوپرک که دارم رو آسیاب میکنم که این کار باعث میشه بافت نون بهتر و نونمون لطیفتر بشه. به این صورت کافیه. 40 گرم تخم کتان دارم که 2 قاشق ازش برمیدارم، بقیه رو به آرد اضافه میکنم. 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 1 قاشق چایخوری نمک رو هم اضافه میکنم و مواد خشکم رو با هم دیگه مخلوط میکنم و میذارم کنار. اون 2 قاشق تخم کتانی که گذاشته بودم کنار رو با 3 قاشق غذاخوری آب مخلوط میکنم و میذارم تا ژله‌ای بشه. توی ظرف جداگانه 2 تا تخم مرغ داریم که اینا رو با همزن دستی ذره میزنم تا بافتش یک دست بشه. - 160 گرم ماست معمولی رو من اینجا اضافه میکنم و مجدد هم میزنم. میتونید از ماست کم چرب هم استفاده بکنید. تو این مرحله تخم کتانایی که گذاشته بودم خیس بخوره رو اضافه میکنم و مجدد هم میزنم. دو قاشق غذاخوری روغن زیتون داریم که من اینجا اضافه کردم. شما میتونید به جای روغن زیتون از روغن کنجد هم استفاده بکنید. موادمون که یک دست شد، حالا مواد خشکم رو اضافه میکنم و مجددا اینا رو با هم دیگه مخلوط میکنیم. دقت کنید که این مواد نباید حالت نونی که با دست بتونیم بهش فرم بدیم باشه. غلظتش در همین حدی هستش که تو فیلم میبینید. موادم که آماده شد، حدود 5 دقیقه بهش استراحت میدم. بعد از اینکه استراحت مواد تموم شد، داخل یک قالب و کمی چرب میکنم و مواد داخلش میریزم. من برای این نون از قالب مستطیلی 19 در 8 سانت با ارتفاع 5 سانت استفاده کردم که این اندازه باعث میشه نونم فرم خوبی بگیره و سطحش هم کامل بپزه. روی نونم آب و لیسک صاف میکنم به این صورت و روشو با برس کمی روغن زیتون میمالم به خاطر اینکه سطح نونم خشک نشه. روشو با کمی تخم کتان تزیین میکنم. نون رو میذارم داخل فری که از قبل با دمای 160 درجه گرم شده و به مدت 40 تا 50 دقیقه اجازه میدم تا بپزه. و این هم نتیجه نهایی، یه نون سبک سالم با بافت عالی که میتونید برای صبحونه، میان وعده، حتی همراه غذا استفاده کنید. همینطوری هم که دیدید بدون هیچ دردسری با مواد ساده این نون آماده کردم. کیفیتش هم فوق‌العاده بالاست. امیدوارم شما هم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً با دوستاتون به اشتراک بذارید و با لایک و کامنتاتون به هم انرژی بدید.